سلام، خوش اومدی به روز 20 از دوره 30 روزه رهایی از ترس. خوشحالم که امروز هم در این مدیتیشن همراه هم هستیم. امروز قراره با هم به یه قدرتی دست پیدا کنیم که نه بیرونیه و نه برای دیگرانه، بلکه یه قدرت خالص، قدرتی که همین حالا همراه خودت داری. قبل از هر چیز یه نفس عمیق بکش دم و آروم از دهان بازدم کن. دوباره دم و بازدم. یه جای راحت رو انتخاب کن. میتونی بشینی یا دراز بکشی و یا میتونی روی صندلی باشی. مهم اینه که بدنت راحت باشه. ستون فقراتت رو صاف نگه دار. نه خیلی سفت و نه خیلی خشک، بلکه یه تعادل زیبا مثل یه درخت محکم. شونه‌هات رو رها کن. بذار از گوشات فاصله بگیره و به تنفس طبیعی خودت دقت کن. بدون اینکه بخوای تغییرش بدی، فقط ببینش. هوایی که وارد بدنت میشه و سپس با بازدم خارج میشه. مثل یه موج آروم میاد و میره. وقتی که نفس میگیری تصور کن انرژی مثبت وارد بدنت میشه و وقتی که بازدم انجام میدی هر سنگینی، هر ترس و هر نگرانی به آرومی از بدنت خارج میشه. در دلت تکرار کن من اینجا هستم، همین لحظه و این لحظه کافیه. حالا یه لحظه با خودت روبرو شو. یه لحظه در سکوت به درونت نگاه کن.
از خودت بپرس اگه من واقعاً به قدرتم باور داشتم چجوری زندگی می کردم؟ شاید بگی با آرامش‌تر، با شجاعت‌تر، با اعتماد به نفس‌تر. و این ویژگی‌ها فقط و فقط از درون میاد. در همین حالا و همین لحظه این قدرت توئه، نه از آینده، نه از تایید دیگران، نه از موفقیت‌های بیرونی، بلکه از درون خودت. ممکنه یه صدایی تو سرت باشه که بگه تو نمیتونی، یا هنوز کافی نیستی، یا باید صبر کنی. لازم نیست که بهشون گوش بدی. تو همین حالا و در همین لحظه قدرتمندی. با خودت تکرار کن من قدرت دارم، نه برای تغییر دیگران بلکه برای آرامش خودم. من قدرت دارم نه برای مقایسه بلکه برای رشد کردن. من قدرت دارم نه برای ثابت کردن بلکه برای بودن. حالا تصور کن که تو قلبت یه نور کوچیک می‌درخشه، یه نور گرم، آروم و پایدار. این نور قدرت درونی توئه. اجازه بده این نور آروم آروم بزرگتر و درخشانتر بشه، مثل یه شمع که شعله‌اش داره زیادتر میشه. نور از قلبت شروع میشه، به سمت گردن میره، به سرت میرسه، سپس به دستهات، شکمت و پاهات میرسه و همه سلولهات این نور رو حس میکنن. حالا تصور کن این نور دورت رو هم میپوشونه، مثل یه سپر درخشان، امن، قدرتمند و محکم. این نور ترس رو از بین میبره، نه با جنگیدن بلکه با بودن.
با خودت تکرار کن من با وجود شک‌هام، تردیدهام و حتی ترس‌هام قدرتمندم. بذار این حس توی بدنت باقی بمونه و چند لحظه رو باهاش نفس بکش. حالا کم کم برگرد به بدنت. یه نفس عمیق بکش دم و بازدم. دوباره دم و بازدم. به آرومی انگشتاتو حرکت بده. شونه هاتو نرم به عقب بچرخون. و هر وقت که آماده بودی چشماتو باز کن و این حس قدرت درونی رو با خودت به ادامه روزت ببر و به یاد داشته باش که تو قدرتمندی در همین لحظه و در همین نفس.
اگه این مدیتیشن برات مفید بود خوشحال میشم کانال رو دنبال کنی تا در ادامه این مسیر 30 روزه همراه هم باشیم.